سلام علیکم دوستای عزیز و نازنین، امیدوارم که خوب و سلامت و سر حال باشین و هر جای از کره خاکی که هستین جور تیار لباشین پر از خنده باشه. دوستای عزیز و نازنین، به قسمت سیوم برنامه لبخند و زندگی خوش آمدید. دوستای عزیز و نازنین، این برنامه از مشامل برنامه سرک و جاده میشه که ما از پدر و از برادر خمار احوال میگری تا که ببینیم زندگی از چه رقم میگذره و شما هم بیننده باشین. دوستای عزیز، دوستای عزیز و نازنین، در کنار پدر جان هستیم و از پدر جان هم سوالاتی می داشته باشین، شما هم بیننده باشین. سلام علیکم پدر جان. سلام مادر، خوب هستی؟ خیرت جان جورا به خیر سالم. تشکر پدر جان، تو خوبی؟ جان تو جورا به خیر سلامتی؟ شکر دعای جان تو تیر میشه اکدم کشال. خدای شکر که تیر میشه. واقعا من در کنار تشیشتم پدر جان انگیزه گرفتم در اولین نه صحبت شما، یعنی قدر خوب شی احوال پرسی کردین دیگه که واقعا چی بگم دیگه. زنده باشی دختر ما، خدا تو رو عمر بده کلان شنی. تشکر، زنده باشی. پدر جان عزیز، ما از طرف نیو هزار جنشان آمادیم و امروز خواستیم که احوال شما رو بگیریم، چطور این زندگی چطور میگذره؟ زنده باشی دختر ما، خدا تو رو عمر بده. زندگی اینمیه که روز مرم فقط در دو دانه آلو روز تیر میکنی، اونو مخو زندگی داری، شش نفر هفت نفر نان خوری، اینمی لیری است. دیگه خود ما کارگرم، دیگه کس نیه. یک دو بچه دارم، شکر که بگم ندارم، دارم دو بچه ما جدای پرته کده مرا، ایت دیگه کسی ندارم، اینمی زندگی میه. پدر جان، شش نفر عیال هستین و تنها کارگر خانه هم شما هستین. واقعا این حرف که گفتین دو پسر کلان دارم و اونا کسی مرا رها کرده رفته طرف زندگی، خو ایشم واقعا دردآور هست برای ازمو. پدر جان، در روز چند کار مونید پدر؟ در روزی که من بسیار زیاد کار کنم دختر من، روزی 200 روپیه. در 200 روپیه من کرای خانه رو پوره میکنم، بلی گیس برق پوره میکنم، او خورده خوره پوره میکنم، شش هفت نفر یعنی که کارگرم، در روزی 200 روپیه دمزی آلو. پدر جان، قسمی که ما امتحاد سمیزم، شما هم مهاجر هستین درست؟ ما مهاجر هستیم، کاردی مهاجرت هم هست در پیش من. وی تنیه که ما صاحب اولی باشم، کرای اولی دارم، کرای بلی برق دارم، بلی گیس دارم، دیگه خورده هست. یعنی می چیزا هست بچه ما، دیگه چیز ندارم من. پدر جان، از این که روزانه 200 کار مونید، 100، 300 کار مونید، به نظرم که خرج خانم زیاد هست، کرای خانم زیاد هست. دیگه مثلا دوستایی هست که شما رو کمک کنه یا نه؟ کمک ما کس نمکنه بچه ما، غیر خدای پاک. دیگه کس کمکگر ندارم، از خارج از داخل کس کمک نمکنه به من. بس خرج خانیش دمزی پوره میشه پدر جان؟ خرج خانه در روزمره در نان خوش تر میکنی دیگه، ایتی نمیکنی که ما خورمه بخوری، پلاو بخوری، گوشت بخوری، روغن بخوری، نه. نان خوش کنی در یک نان خوش تر میکنی، مقصد نه زنده نه مرده. پدر جان، با این همه درد دلهایی که شما باز هم لبخند میزنید، واقعا یعنی چی بگم برای شما که من خودم خوشحال هستم بازم که دمی همه دردهایی که شما دارین باز هم لبخند میزنین. این خود چی بیانگر از این هسته که شما در زندگی تسلیم نشیدین و کارمونی زحمت میکشین تا که بتونید امو خرج خانه خورا برابر کنید. پدر جان، برای مردم چی گفتنی داره؟ پیامت برای بیننده ها چیه؟ برای مردم ما چی بگم بچه ما؟ اگر مردم کمک میکنه دما کمک کنه، نکه نمیتونه خدای پاک کمک کنه دیگه چی بگویی؟ دیگه چیزی نیست دیگه. حرفشم دقیق هست پدر جان، کمکگر پروردگار هستم. بله. اما دوستایی هست، خیرینی هست که از کشورهای خارج و برای کسایی که در سرک ها و جاده ها کار مونه کمک میاره و مو از طرف نیو هزار جنریشن امروز مقدار پول بسیار ناچیز هستم و فکر کن که امروز هیچ کار نکردین و مو قدر
مقدار پول را ما میتونی برایشم کمک کنی. و پیامی از ما برای بیننده های عزیز ما ای است که دوستای عزیز، برنامه لبخند و زندگی برنامه هست که ما از پدر و برادرای خو احوال میگیریم، از مردم احوال میگیریم و ببینیم که روزگار از نا چگونه میگذره و اینکه قیمتی خیلی زیاد شده و به اوج خود رسیده، ببینیم که مردم چقدر از زندگی شکایت نه. اما پدر جان با هم که اینقدر درد و رنج ده باز هم میخنده، واقعا من خوشحال هستم از لبخندی پدر جان. پدر جان اگر برای از که یک برنامه قشنگتر داشته باشیم، اگو شعر بلدیز مو بخانید، اگو مثلا غزل بخانید، بلدین؟ نه با خدا، اتر چیزا رو دختر من بلد نیستم. اعمالی که چی کنی، اما اگر بلدم بودم کلیگی رفته. این می لبخند چون بلدیز ما کافیه پدر جان، کلیگی از دست ما رفت. درسته بلد بودم، آل همگی از دست روزگار دنیا رفت. رفت کلگی رفت. بازم پدر من در کنارش میشنم و امروز ششتم واقعا افتخار منم که همچون مردای هست در جامعه از ما با اون همه درد و رنج و غصه ای که داره باز هم میخنده و ای برای از من امروز یک انگیزه، یک امیدی هست برای فردا. پدر جان مو مقدار پول بسیار ناچیز از طرف نیو هزار جنریشن برای شما آوردیم و ای باشه یک تحفه، کمکم نه، تحفه هست از طرف نیو هزار جنریشن تا که بتونید امروز در کنار خانواده کمی وقتر برین و مور یک کم میوه بگیرین و نوشی جان کنید. درسته؟ تشکر. خواهش می پدر جان. دیگه کدام گفتنی دیگه نداره؟ دیگه چی بگم دختر، من درد دل زیاده. اگر من درد دل خرو بگم امشب تا صبح را خلاصم نموشه. خب باشه، در نزد خدا. دقیقا پدر جان. خب دوستای عزیز و نازنین، نیو هزارا جنریشن برنامه لبخند و زندگی را برای هموطنا و مردمی که در سرک و جاده کارمون راه اندازی کرده و برای ازنا یک تحفه یا یک کمک در نظر میگیرن که اینا هم توسط برادر عزیزم و رئیس نیو هزارا جنریشن به نام علی قربانی هست که اینا هم اینا را کمک نه و مقدار ناچیزه. شما هم بیننده باشین دوستای عزیز و چینل از ما رو هم سابسکرایب کنید، منتظر کامنت های خوب شما هست. دوستای عزیز و نازنین، مقدار پول ناچیز را ما از طرف خود در نظر گرفتیم که تقدیم به پدر جان مونیم، فقط خرج امروز پدر جان را که ما میدانیم خرچی زیاد هست، اما ما از طرف خود یک تحفه در نظر گرفتیم تقدیم شما پدر جان. تشکر، تشکر زیاد، تشکر از لطف و مهربانی دختر من. تشکر. دوستای عزیز، این بود برنامه امروز، تا برنامه دیگر، پدرود.